حیات که آخرش گریه نداره جنت های، حیات که آخرش بیماری نداره جنت های، حیات که آخرش مرگ نداره جنت های، حیات که آخرش کمبغلی نداره جنت های. این دنیا حاضر معلوم است. میخوای حیاتی با راحت، میخوای حیاتی همیشگی، میخوای حیاتی جاویدانی، میخوای حیاتی خوشنودی خدا، بندگی خدا. همچنانی دنیا کنه حقی مادر رسول اکرم گفتن انا نصیبها على رأسها خیر من الدنیا و ما فیها. یک مالی که خدا برای تنهای مومن در جنت آماده کرده، اگر امروز باشه در اکسیان انگلیسا بیارد همه دنیا را تریلیاردهاش قیمت یک روی مالی اونو داره. ای برای شما خانه عزیز، ما در قیامتی وقتی که بندگی خدا کنه از به حیای حق